ایالات متحده امروز اعلام کرده که محسن پاکنژاد وزیر نفت دولت مسعود پزشکیان رو تحریم کرده. وزارت خزانداری آمریکا علاوه بر این اعلام کرده که چند کشتی از ناوگان ارواح که برای پنهانسازی فروش نفت ایران به کار میره رو تحریم کرده. طبق این بیانیه پاکنژاد بر صادرات ده‌ها میلیارد دلار نفت ایران نظارت داره و میلیاردها دلار نفت رو برای نیروهای مسلح جمهوری اسلامی تخصیص داده. وزارت خزانه‌داری همچنین مالکان و اپراتورهای کشتی‌هایی رو که نفت ایران رو به چین تحویل داده یا از مخازن اونجا بارگیری کردن تحریم کرده. وزارت خارجه آمریکا هم اعلام کرده که 3 نهاد 3 کشتی دیگر رو به عنوان اموال مسدود شده تحت تحریم قرار داده. حقیقت ما اگر به انسان‌ها، به خودمون، به نیروهای انسانی نگاه کنیم، نیازی به نفت و گاز و نمیدونم این چیزایی نداریم که اونا بخوام ما رو تحریم بکنن و بعد ما مشکل پیدا بکنیم. مشکل زمانی پیدا میکنیم که فقط سرمایه‌مون رو باید بفروشیم و بعد بخوایم زندگی کنیم. هر ملتی وابسته به اون سرمایه‌ای باشه که با فروشش میخواد زندگی بکنه، یک روزی نه چندان دور نابود خواهد شد. مسعود پزشکیان بود که یکم قبلتر از این اعلام تحریم‌های تازه ایالات متحده از این باور گفته بود که اگر که نفت تحریم بشه مشکلی برای جمهوری اسلامی پیش نخواهد اومد. بسیاری باور دارن در این فضای تنش‌ها و اینکه افکار عمومی خیلی حساس هستن و دارن تحولات مرتبط با احتمال گزینه نظامی آمریکا و اسرائیل علیه جمهوری اسلامی رو رصد میکنن، صحبت از تحریم و نفت خیلی جالب توجه هست. اندکی پیش از این همزمان با آغاز برنامه ما اسماعیل بقایی، سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی، هم از این گفت که نامه ترامپ شب گذشته واصل شده و در حال بررسی اون نامه هستند. اما تنش میان جمهوری اسلامی با غربی ها در پی نشست غیرعلنی شورای امنیت سازمان ملل پیرامون برنامه اتمی جمهوری اسلامی همچنان ادامه داره. نماینده ایالات متحده در مقر سازمان ملل یک بیانیه شدیداللحنی رو منتشر کرده بوده و تاکید کرده بوده بر ادامه کارزار فشار حداکثری علیه جمهوری اسلامی و با اشاره به نقض مکرر تعهدات بین‌المللی توسط جمهوری اسلامی از شورای امنیت خواسته بوده که تا با قاطعیت و اتحاد به این رفتار گستاخانه توصیفی که برده بوده برای رفتار جمهوری اسلامی رسیدگی بکنه و اون رو محکوم کنه. در این بیانیه همچنین اشاره شده بوده به افزایش ذخایر اورانیوم جمهوری اسلامی با غلظت بیش از 60% و گفته شده بوده که هیچ توجیهی که معتبر باشه برای صلح‌آمیز بودن این قضیه نیست. در سوی دیگر امیر سعید ایروانی، نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل، این نشست غیرعلنی شورای امنیت درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو یک مانور سیاسی آشکار، سوء استفاده از شورای امنیت برای پیشبرد اهداف محدود برخی کشورها و تحریک‌آمیز و غیر موجه توصیف کرده بود. آقای ایروانی مواضع رهبر جمهوری اسلامی رو تکرار کرده بود، اینکه تهران تحت فشار مذاکره نمی‌کنه، تسلیم تهدیدها نمیشه و هیچ گونه دیکته‌ای رو نمیپذیره. پاسخ جمهوری اسلامی به این نشست محدود به این موضع‌گیری نبوده و در اعتراض به آنچه که تهران همدستی 3 کشور بریتانیا، فرانسه و آلمان با ایالات متحده در سوء استفاده از سازوکار شورای امنیت و برگزاری یک نشست بسته درباره برنامه توصیفی که جمهوری اسلامی به کار برده صلح‌آمیز هسته‌ای بوده، سفرای این 3 کشور رو به وزارت خارجه نظام احضار میکنه. ما میدونیم که بریتانیا پیش از برگزاری این نشست هشدار داده بوده که برای جلوگیری از دستیابی تهران به سلاح هسته‌ای تمام راههای دیپلماتیک از جمله استفاده از مکانیزم ماشه تمام تحریم‌های بین‌المللی علیه تهران در صورت لزوم باز خواهند گشت. اما جمعه بنا هست که گفتگوهای 3 جانبه‌ای میان چین، روسیه و جمهوری اسلامی به میزبانی پکن برقرار بشه که پکن هدفش این نشست رو پیدا کردن راه حل دیپلماتیک برای مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی عنوان کرده. وزارت خارجه چین هم سخنگوش از طرفین خواسته که آرامش و خویشتن‌داری در واقع پیشه کنند. این نقش بازی کردن چین و روسیه در بحث تنش‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی با مشخصاً ایالات متحده و اسرائیل در کنار تلاش کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس جلب توجه میکنه از نامه خامنه‌ای که باز دوباره با اظهار نظر بقایی
برجسته شد یک بار دیگر که اولا معلوم نبود کجا هست، بعد نهایتا معلوم شد که انور قرقاش امارات متحده عربی همراهش بوده و تحویل داد به وزیر خارجه جمهوری اسلامی. عربستان سعودی هم کشور دیگری است که در این میان موضعش قابل توجه است. کلاً بازیگران زیادی رو ما این وسط شاهد هستیم که دارن هر کدوم نقش ایفا میکنن و برای اینکه این فضا رو بیشتر بشکافیم آقای بهنام امینی تحلیلگر سیاسی رو دعوت کردیم که همراه ما بشن تا این فضای تنش‌ها رو باهاشون بررسی کنیم. جناب امینی، سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. چین از حل مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی از طریق دیپلماسی گفته، در حالی که رهبر جمهوری اسلامی صراحتاً اعلام کرده که دیپلماسی رو نمیخواد. آیا میتوان گفت که بهترین سناریو برای خامنه‌ای اینه که روسیه و چین به نوعی نقش سپر رو ایفا بکنند تا اسرائیل فقط به در واقع یک حمله محدود و هدفمند برای مهار برنامه اتمی جمهوری اسلامی قانع بشه؟ درود به شما و بینندگان شما. همونطور که شما هم اشاره کردید، ما شاهد بازیگران بسیار متعددی در این لحظه نهایی هستیم. خب حالا صحبت‌های علی خامنه‌ای مخالفت 100% رو که یک نوع فریبکاری است. همین امروز دیدیم عراقچی پای عمان و مسقط رو هم پیش کشید، یک چراغی به قول معروف روشن کرد که هنوز باب مذاکره بازه. اما از این فریبکاری و انشاخوانی این حضرات جمهوری اسلامی که بگذریم، آن سوی میدان در واقع یک ائتلافی از سوی چین و روس داره تشکیل میشه در برابر امریکا. به نوعی این پیام به واشنگتن صادر بشه که میدان بازی یکی نیست و در این سو میدان بازی دیگه هم هست. چینی ها در بحث تعرفه‌های تجاری و مسئله تایوان و روس ها در مورد اوکراین درگیر مذاکره با امریکا هستند. در عین حال توجه بکنیم چرا جمهوری اسلامی رو وارد این ائتلاف کردن. هر دوی این کشورها، یعنی هم چین هم روسیه، بر 3 اصل توافق دارن. یکی اینکه جمهوری اسلامی نباید هسته‌ای بشه، 2 اینکه جمهوری اسلامی نباید به سمت غرب بره و 3 اینکه جمهوری اسلامی تغییر رژیم در ایران نباید رخ بده. بنابراین در این لحظه نهایی برای 6 ماه آینده این نشست هدفش این هستش که گزینه نظامی رو تا جایی که اگر بتونن از روی میز امریکا و اسرائیل بردارن، در عین حال نقش اروپایی‌ها رو کمرنگ کنن، مکانیزم ماشه رو تا جایی که ممکن هست جلوش رو بگیرن. اما اگر موفق نشن و این برآورد در جمهوری اسلامی در سطوح بالای سیاسی و امنیتی به وجود بیاد که خب حالا اگر اسرائیل هم حمله هم بکنه، حمله محدود و منجر به تغییر رژیم نخواهد بود، هیچ اشکالی نداره. ممکنه حتی خود جمهوری اسلامی هم با این در جهاتی در اوج ناامیدی موافق باشه، چون این حمله محدود در نهایت میتونه چهره مظلومی از جمهوری اسلامی بسازه و چه تبلیغاتی بگیره به خودش و در عین حال در داخل کشور جنبش مردم ایران رو به بهانه‌های مختلف سرکوب بکنه. اما نکته اینجاست که این بازی پر ریسک است و ما نمیدونیم که آیا واقعا اسرائیل به حمله محدود قانع خواهد شد. گزارش‌های متعددی داریم حمله چند جانبه، چند وجهی خواهد بود. ممکن است که اسرائیل به شکلی تحقیرآمیز جمهوری اسلامی رو و سهمگین مورد حمله قرار بده که جمهوری اسلامی ناچار به واکنش بشه، اونجا متغیرهای دیگه وارد بشن و این تمام محاسبات جمهوری اسلامی و این مسئله چین و روسیه هم در واقع به هم بریزه. جناب امینی، شما اشاره داشتین به موضع برخی از این کشورها در خصوص تغییر رژیم در ایران. الان مسئله دیگری که از مشخصاً یک دو روز گذشته مطرح شده این هست که اسرائیل و ایالات متحده به نوعی در پی تغییر رژیم در ایران هستند. چرا که موضوعاتی که گره خورده با مسئله هسته‌ای و اینها میخوان که بهش رسیدگی بشه در شالوده نظام و با این سیستمی که ما الان داریم غیر قابل حل هست. از سمت دیگه عربستان و امارات رو داریم که به نظر میرسه این دو کشور عربی ترجیحشونه که جمهوری اسلامی ضعیف بشه و مهار شده باقی بمونه و نه تغییر رژیم. اینجا میبایستی که ما منتظر چه باشیم؟ واقعیت این استش که یک خاورمیانه امن با توازن قوای تثبیت شده موجود دلپسند کشورهای عربی به ویژه عربستان در راهبرد بلند امنیتی و اقتصادی شدند. در طول فقدان غیبت 4 دهه ایران در مناسبات سیاسی، تجاری و اقتصادی، اونها تونستن به مرکز مبادلات تجاری، اقتصادی و حتی تصمیم‌گیری‌های منطقه‌ای و جهانی تبدیل بشن و این تغییر توازن طبیعتاً خوشایند اونها نخواهد بود. عرض کردم که در عین حال دو کشور
روس و چین خواهان تغییر رژیم در ایران نیستن. همین دو کشور هم در این کشورهای عربی سرمایه‌گذاری‌های سنگینی دارن. اما اینجا یک مسئله دیگه هستش. در آن سوی میدان اسرائیل و امریکا نقش پررنگی رو بازی می‌کنن. من هنوز واقعا مطمئن نیستم که امریکایی‌ها در آنچنان که اسرائیلی‌ها جدی هستن در مسئله رژیم چنج جدی باشن، اما اگر این دو دیدگاه به هم نزدیک بشه، من فکر می‌کنم در دو موضوع، یعنی یکی پیمان ابراهیم و یکی سرمایه‌گذاری‌های سنگینی که امریکا و پیمان‌های امنیتی که با کشورهای عربی داره، در نهایت میتونه اون چالش و نگرانی کشورهای عربی که یکی چالش از ایران آینده هستش و نقش توازن قوای ایران در خاورمیانه، اونها رو، این چالش ها رو برای کشورهای عربی حل بکنن و در سطوح کلی فکر نمی کنم که اگر این توافق صورت بگیره کشورهای عربی بتونن مخالفت چندانی با اون داشته باشن. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه آقای بهنام امینی، تحلیلگر سیاسی. خواهش میکنم. بله، بایستی که ما منتظر بمونیم ببینیم تحولات به کدوم سمت میره. مشخصاً اینکه بقایی وزارت خارجه جمهوری اسلامی اعلام کرده که تصمیم گیری در مورد نحوه واکنش به نامه دونالد ترامپ هم اعلام میشه پس از ارزیابی و بررسی اون که میتونه سرنوشت ساز باشه.